شب کرونایی کنار اونایی که یه سال با ما تو قرنطینه انو همه بی حالیم، نداریم پولو چون کرونا نگرفتیم منو خوشحالیم. آخ شب یلدای انی بی میوه آجیل و خوردنی، اینا همش تقصیر دشمنای خر میمونه که صحبت ما اصلا به مسئولین ربط نداره، ربط نداره، ربط نداره. آخ چه شب یلدای انی، یکی نیست بگه تو چی میزنی، این چرت و پرتانون نداره بابا، بی خیال برو یه هندونه بیا که بخوریم، لااقل آب که داره، آب که داره، آب که داره. به همین خنکی یلداتون مبارک.